سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. تو این ویدیو اومدم از حمام تاریخی علی قلی آقا تو خیابون چهارباغ پایین اصفهان بازدید کنم که یه حمام قدیمی و موزه است. تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. حمام علی قلی آقا در سال 1713 میلادی در منطقه بیداباد اصفهان توسط علی قلی آقا از درباریان دو پادشاه آخر صفوی یعنی شاه سلیمان و شاه سلطان حسین ساخته شده. این حمام شامل دو حمام بزرگ و کوچیک میشه که در زمان وی حمام کوچک اختصاصی خود علی قلی آقا بوده و بعد از اون به صورت حمام مردانه و زنانه استفاده می شده. هر یک از این دو حمام شامل دو بخش اصلی سربینه و گرمخانه میشه. سربینه محل تعویض لباس بوده. بعد از ورود به حمام وارد سربینه حمام اصلی میشیم. سربینه حمام اصلی به شکل 8 ضلعی منتظم طراحی شده و در اطراف سربینه سکوهایی وجود داره. در زیر سکوها هم محل قرار دادن کفش ها بوده. هر کدوم از سکوهای اطراف سربینه مختص یک طبقه اجتماعی بوده. افراد بعد از ورود به سربینه لباس خود رو در می آوردند و لنگ به خود می بستند. گنبد میانی سربینه روی 8 ستون سنگی استواره. سربینه زیباترین بخش حمام بوده و معماران تمام هنر و ظرافت و زیبایی کار خودشون رو در این قسمت به کار می‌بستند. کاشی هایی که در کل حمام مشاهده می‌کنید از زمان صفویه و نقاشی ها مربوط به دوره قاجار هستند. نورگیر سقف در وسط گنبد هم به شکل شیشه های عدسی شکله که نور رو به داخل منتقل می‌کرده و همچنین مانع از دید از بیرون حمام می شده. افراد بعد از اتمام حمام دوباره وارد سربینه می شدن و بعد از لباس پوشیدن پذیرایی می شدن. بعد از سربینه با عبور از بخش میاندر وارد گرمخانه میشیم. میاندر به شکل پیچ خورده ساخته شده تا مانع انتقال گرما از گرمخانه و همینطور دید از طرف سربینه بشه. گرمخانه محل شستشو بوده. کف گرمخانه از سنگ‌های مرمر ساخته شده که کف اون همیشه گرم بوده. در اینجا با بالا اومدن از چند پله خزانه رو میبینید که مثل یک استخر کوچیکه. خزانه برای غسل و غوطه‌وری در آب استفاده میشده. افراد در ابتدای ورود به گرمخانه وارد خزینه می شدند و بعد از شستشوی کامل برای آبکشی نهایی برای بار دوم وارد خزینه می شدند. در دوره رضاخان و پهلوی به علت بهداشتی نبودن استفاده از خزینه ممنوع شد. سنگی که میبینید آبسره نام داره و آب از روی سطح اون جاری میشده. سطح این سنگ به شکل ناهموار و پولک ماهی ساخته شده. افراد برای ماساژ کمر از این سنگ استفاده میکردن. برای گرمایش گرمخانه و تأمین آب مورد نیاز حمام، آب از چاهی به نام چاه گاو بیرون کشیده میشده و به مخزنی در پشت بام انتقال داده میشده. از اونجا آب توسط لوله های سفالی به نام تنبشه به خزینه و حوضچه ها منتقل می شده. در پشت خزینه و زیر اون آتشدانی وجود داشته که آتش در اونجا باعث گرم شدن آب خزینه می شده و دود حاصل از اون توسط کانال هایی به نام گوربرو
به زیر گرمخانه چرخش پیدا می کرده و باعث گرمایش گرمخانه می شده. در اینجا یک استخر بزرگ به نام چالحوض وجود داره که برای شنا و تفریح و آبتنی استفاده می شده. پله هایی که در دیواره های چالحوض کار شده فضایی برای نشستن فراهم می کرده. در دو طرف چالحوض دو شاهنشین به شکل نیم هشت ضلعی وجود داره. یکی از اینها محل نشستن تماشاچیان و دیگری برای پرش در آب استفاده می شده. در بعضی حمام‌های تاریخی و کوچکتر این قسمت چالحوض اصلاً وجود نداره. از اینجا وارد حمام کوچیک و بخش گرمخونه اون میشیم. ساختار حمام کوچیک مثل حمام بزرگه ولی در اندازه کوچیکتر. گرمخانه این حمام کوچیک 8 ضلعیه و سقف میانی اون بر 8 ستون سنگی استواره. در اینجا هم با بالا اومدن از چند پله به خزینه حمام کوچیک میرسیم. صفحه فلزی که در کف خزینه میبینید تیان نام داره. آتش در زیر این صفحه روشن بوده و آب خزینه رو گرم میکرده. این ستون که در تصویر میبینید از دوره صفوی به جا مونده و بقیه این ستون ها مرمت شدند. در اینجا سربینه حمام کوچیک رو میبینید که به شکل مربعه و در 3 ضلع اون 3 کوههایی با حوض درونشون قرار داره. تزیینات شامل کاشیکاری و نقاشی ها رو در اینجا هم میبینید. از نظر پلان و نقشه سربینه حمام کوچیک و بزرگ کنار هم و گرمخانه حمام کوچیک و بزرگ هم در مجاورت و کنار هم ساخته شده. به این شکل قرار داشتن دو محیط با دمای یکسان مانع از اتلاف حرارت می شده. خیلی خوب دوستان، اینم بازدید از حمام تاریخی علی قلی آقا در خیابون چهارباغ پایین اصفهان، محله بیداباد. امیدوارم از دیدن این ویدیو هم لذت برده باشید.
حتما ویدیو رو لایک کنید، کامنت بذارید و اگه تو کانال سابسکرایب نکردید حتما سابسکرایب کنید. ممنونم. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.